باری عادی یا علی باری داره پیش کن بابا تلپش ماما تلپش کو باش لازم بگیر که نه خب یک دفعه استاد شد با آتیش رو جا کنم خب خب ما آتیش را جور کنم خب باش با این شیخ نگاه از درخت چون یخا مختر روی سر باش کن این کبابا رو بزدار میکنی باش این برجا رو میتونی کباب کنی البته این یک ذره موسزه ولی اشکال نداره بگی چرا اشکال نداره این به خاطر که پوستش رو میندازی اون بر ولی آتیش هم تیزه خراب میشه نه؟ خراب میشه بس اما بذار آتیش یک ذره ضعیفتر شده خب الان آتیش خطرناکه خب خطرناکه آتیش خطرناک خوبه یا بد تو ماری دیگه بسه آتیش میتونه دیگه خطرناک خب باش خیلی دیگه یک خداحافظی کنم بای بای دیگه آتیش دیگه کم شده دیگه داره چوبا زغال میشه نه بای دیگه از اینجا تو یه باری که یخ نکنه تو را خب باری بسم الله ماش یا علی کفشای تو ما کمک کن برو کنیم بسو خود تو خیز که برو بخانه خب بایدو دیگه برو خانه آفرین بای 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 بس ما ماییم خب
بذاری برجا اول پخته شد. اینجا باشه اینجا خراب نشده آتیشه تبدیل کنم اینجا. دوستان هر کس که میل داره مهمان از موشه در شب برفی یا علی مو در خدمت یک کباب سفارشی کباب خروس اینا رو باید نزدیکتر کنیم ستا به هم برسه. سیخ آماده شد. برقی و امکانات کم در کابل زیبا. خب این زغال هم افتاده. خب بذارم خیلی چیز. افتاد. صدره
جای دوستا و بیننده های گرامی خالیه. انشالله که همه این زمستان به خوبی و خیری به پایان برسونن و سال نوی که پیش روی یک سال خوب، یک سال پر خیر و برکت با آرامش برای همه انشالله پیش رو باشه. به به به